دوستان بهتون قول داده بودم که آموزش تعمیرات لامپ LED رو بهتون یاد بدم با کمترین هزینه و کمترین امکانات. بریم که آموزش رو شروع کنیم. دوستان چیزایی که واسه تعمیر لامپ می‌خوایم یه دونه هویه است، یه دونه انبرده است، یه دونه کارد و یه ذره سیم با سیم هویه. و اگه نیاز باشه آخر سر یه دونه چیپ LED. دوستان اینا لامپ سوخته است، قراره بهتون آموزش بدم چجوری تعمیرش کنیم. کارد رو برمی‌داریم، اینجایی که حباب رفته تو فشار میدیم و بالا فشارش میدیم باز میشه. حباب می‌ذاریم این طرف. اکثر تعمیرکارا میان مثلا آقا این LED الان اینجا سوخته، اینو میکنن و یه هویه می‌ریزن روش و یکی دو ماه بیشتر کار نمی‌کنه نهایتش. ولی اصولی ترین کارش اینه که یه دونه چیپ بذارید روی قبلیه جایگزینش کنید و مثل یک لامپ نو براتون کار می‌کنه، فقط بدنش کار نمیشه. بریم که انجامش بدیم و عوضش کنیم. دوستان حباب رو در آوردیم، بعد مرحله بعدی سرپیچش رو جدا کنیم. با یه انبوده راحت فشار میدی و پیچش میدی. جدا شد. این مرحله بعد. دوستان مرحله بعدی با این چیپو در بیاریم. اینو برعکس می‌ذاریم زمین، چاقو می‌ذاریم اینجا، دو تا ضربه می‌زنیم. دوستان چیپو در میاریم. و این مداری که داخلش اینا با انبوده در میاریم، میندازیم دور. دیگه این به کار نمیاد. این میشه لامپ ما. چیپی که مال خودش بود رو برعکس می‌کنیم. سیماشو می‌بریم و برعکس جایگزین می‌کنیم دوباره. بعد دو تا ضربه می‌زنیم که جا بره. تموم شد. دوستان اگه خمیر داشتین که یه ذره خمیر سیلیکونی بهش می‌زنیم برای اینکه لامپ عمرش بره بالاتر و حداقل یکی دو سال براتون کار کنه. مرحله بعد اینه که اندازه می‌زنیم و اندازه بدنه لامپ دو تا سیم می‌بریم. دوستان سیما رو که بریدیم روی چیپ دو تا نوشته است N و L. اینجا رو هویه می‌زنیم و سیما رو می‌چسبونیم روی گیرش. نه. تا سیما رو وسطش رد می‌کنیم و از پشت در میاریم. تو مرحله بعدی کلاهی که اینو با چاقو از داخل فشار میدیم در میاد و سیما رو به اندازه کلاهی که کوتاه می‌کنیم. یکی از سیما رو بعد اینجوری به بدنه وصل کنیم. یکیش هم که باید از کلاهی که از این سوراخ بزنه بیرون. راست این سوراخ که اینجاست، یه دونه سیما بعد از اینجا در بیاد اینجوری. حالا با دست اینجوری فشار میدیم تموم شد. دوستانی که پرس سر لامپ دارن اون پرس اگه نداشت یه ذره چسب می‌ریزید دورش. آخر سرم پیمشو می‌زنید جا دو تا ضربه. این لامپ واسه بریم که تستش کنیم. این لامپ اینم تست کنیم. بریم که ببندیم. اینم روی کرام میده. خوبشم. واسه کنیم. خوبشم فشار بدید واسه میشه. تموم شد. دیگه نیاز نیست پول تعمیر کنید. با 15 گارانتی تعویض.